علمی صدای اخیر ماست. بفرمایید. تلویزیون پیام افغان. سلام علیکم. و علیکم السلام برادر. ما یک سوال بسیار کوتاه داشتم از شما. بله. بسیار بعد است که مثلا ما شما که دیگر بد میگیم. قربان ما بد گفتن را شما مرد میکنم یا پیشی که پیشتر بشمرین. ما بد نگفتیم. ما بالای عمل یک انسان به ارتباط یک حرکت سیاسی تبصره کردیم. این بد گفتن نیست. بد گفتن نیست که یک آدم راضی به قواره یک آدم، راضی به ریش یک آدم، راضی به فامیل یک آدم، راضی به لباس یک آدم، راضی به نام یک آدم تبصره. من هیچ چیز را غلط ندارم. من راضی به یک حرکت سیاسی که نبیل مسکینیار براز انداخته تبصره کردیم و یه حق مثلا من چرا بد گفته باشم؟ این نه توهین است نه بدگویی است. و قربان خودت هم مقداری ما هر افغان دیگه که راجع به هر حرکت سیاسی که به ارتباط افغانستان صورت میگیره اظهار نظر کنیم. بسیار تشکر از نظر. او گپ نیست به خاطر که هم ایرانی ها میشنون هم افغان ها میشنون. خب بشنون، معلوم دار میشنون. ایستل شما را که من ببینم تقاضا نمیکنه که شما هر کس بد بگوین. به خاطر شما بازم میگم من بد نمیگم کسی را. انتقاد کردن با بد گفتن فرق داره برادر گل. ما کجایش بد گفتیم؟ چیز بد گفتیم؟ من انتقاد میکنم. من فکر کنم شاید قومی خودت باشه، قومی خودم برادرت باشه. چطور برادر؟ اگر در مورد افغانستان کدام عمل نانجار برادرم انجام بده من بالای از اون انتقاد میکنم، اما بد نمیگمش. بد چرا بگویم؟ میگه خود چیزی که حالا انسان که واقعا گفت باباری افغانستان باید خودت هم فکر کنید افغانستان چی میگه. بنابراین و هم مستحق نظر خود است، ما نه و خودت هم هستی. بسیار تشکر که وقت کم است. بفرمایید تلویزیون پیام افغان. السلام علیکم و علیکم السلام برادر. دکتر صاحب شما احترامات تقدیم خوب است؟ صحت شما خوب است؟ لطف و مهربانی شما. بفرمایید. بسیار لطف کنین. تشکر. بسیار برنامه خوب جالب دارین و بسیار خوب میکنین که من نمیفهم که چی نام از رو بگیم دیگه. اصلا به ملقب خودتان که میگیم مسکینیار بازم محکمه شما بسیار خوب است، قابل قبول است. هر چیزی که میگین قابل قبول ماست و یادم کس نمیفهم که فکر کنیم کدام تکلیف داره، مریض است، فکر کنیم کدام تکلیف روحی داره دیگه. هر آن چیزی که میگین ما تایید میکنیم. نه من مریض است نه تکلیف روحی داره. ما بهتون میگم آدم کاملا نرمال است. در بعض موارد عقده‌مند آدم است. خلاص نه مریض است نه تکلیف روحی داره. جور تیار آدم است. بله دکتر. بسیار تشکر. و ما ببخشید. بله بفرمایید. بله سلام علیکم. و علیکم السلام. رسول سید نظام الدین وادد است. شما را من زحمت میتونم آقای آشنگان ممی و مصاحبه شما دیدم، بسیار پروگرام جالب است. اگر شما راجع به تحصیلات مفصل آقای مسکینیار صحبت کنید خوش میشیم. ما قبلا در این مورد دو سه بار صحبت کردیم، بیشتر از او کنم به طور مختصر شما بکنید. ما گفتم که به قرار معلوماتی که ما دارم آقای نبیل به قرار معلوماتی که ما دارم و ما به حیث استاد پوانتون کابل که در وقتی که ما استاد برحال پوانتون کابل در پوانزه ادبیات بودم، نبیل مسکینیار در پوانتون شامل شد. مدت 6 ماه در پوانتون در صنف اول بود. بعدا پوانتون کابل به خاطر که دیپلم بکالوریایی که اینا آورده بودن دیپلم اصولی نبود، اینا را از صنف اول پوانتون کابل اخراج کرد. این مطلب است که ما بارها گفتیم و حتی ما گفتیم که ما $5000 جرم زبان میتم اگر آقای مسکینیار دیپلم بکالوریای خود از کدام مکتب افغانستان، ما خبر دارم مکتب بیبیه بودن، اگر از مکتب بیبیه یا مکتب دیگه یک دیپلم حاضر بسازن $5000 یعنی کل مردم صدای ما بشنون. ما به آقای نبیل مسکینیار جرم زبان میتم. این ادعای غلط نیست، این ثابت است، این در دفتر پوانتون افغانستان ثبت است. بنابراین بعد از او ما خبر ندارم. در یکی از پروگرام های خودشان از پیش سوال شد که تحصیلات شما چیست؟ او گفت که ما از پوانتون تکساس در امریکا ماستری و لیسانس دارم. در این مورد ما تبصره کردم
که ما همه خبر داریم که در مدت 25 ساله که نبیل مسکینیار در امریکا بوده، در ویرجینیا بوده و حتی 6 هفته هم در ایالت تکساس زندگی نکرده. این کل خبر داریم. در حالی که گرفتن لیسانس از پوانتون های امریکا مستلزم 4 سال درس خواندن و حاضری دادن در یک پوانتون است و آکذا گرفتن دیپلم ماستری از یک پوانتون امریکا مستلزم 2 سال، حداقل 2 سال در صنف رفتن و حاضری دادن است. و ما خبر داریم که نبیل مسکینیار در مدت 25 سال اقامت خود در ویرجینیا، یعنی 1.5 سال است در کالیفرنیا آمده، این آدم 6 هفته هم در ایالت تکساس زندگی نکرده. بنابراین یک آدمی که در یک پوانتون نرفته باشه چطور دیپلم میگه؟ اما در امریکا مؤسساتی هستند. ما از خانه خود که تا همی دفتر تلویزیون میایم، در همی سرکا 7 یا 8 جای به نام پاسیفیک یونیورسیتی و به نام فینیکس یونیورسیتی ما لوحه ها میبینم. این یونیورسیتی های فینیکس یونیورسیتی و پاسیفیک یونیورسیتی تقریبا در هر شهر یک دانه است و این از همون نوع پوانتون های رقم پشاور است که میری چند صد کلدار میتی و اینجا هم چند صد دلار میتی برای یک دیپلم میته. این رقم پوانتون ها در امریکا زیاد است. بله، اما پوانتون هایی که اونا را استیت یونیورسیتی میگه که دیپلم هایشان از طرف دولت امریکا به رسمیت شناخته میشه، او پوانتون ها تا کسی که در کورس پوانتون شامل نشده و امو مدت معاذری را طی نکرده و کردیت ها را امتحان نداده، برای کسی دیپلم داده نمیشه. این برای همه کسی که در امریکا درس خونده. ما مدت 7 سال در شرق امریکا درس خواندیم. ماستری و دکتری خود را از پوانتون ایندیانا گرفتیم در 1977 و ما از سیستم تعلیم تربیه امریکا خوب به خاطر خبر دارم که ما کورس های به ارتباط تعلیم تربیه، تعلیمات عالی و تعلیمات مسلکی و اینا هم گرفتیم، چرا ما از طرف پوانتون آمده بودم و موظف بودم که به علاوه به زبان شناسی ما کورس های درباره تعلیم تربیه هم بگیرم. لذا ما سیستم تعلیم تربیه امریکا را میشناسم، خبر دارم. اینمی سیستم تعلیم تربیه امریکاست. اینی معلوماتی بود که ما با حضور شما عرض کردم. بسیار تشکر. امی آخرین سوال است و ما دیگه میرم. بفرمایین امی آخرین سوال است. بفرمایین آخرین سوال است.